هدف قرار دادن سفارت عراق در کابل از سوی داعش. داعش امروز سفارت عراق در کابل را آماج حمله گروهی قرار داد. حکومت کشته شدن 4 داعشی و مجروح شدن 1 سرباز افغان را در این رویداد تایید می کند. در این رویداد به هیچ دیپلمات عراقی آسیب نرسیده است. این حمله درست پس از آن صورت گرفت که حکومت افغانستان روی طرح امنیتی شهر کابل برای تأمین امنیت هرچی بیشتر نهادهای بین المللی کار می کند و با نصب موانع امنیتی در جاده ها از ورود موترهای کلان باربری جلوگیری کرده است. اما چرا داعش سفارت عراق در کابل را مورد حمله قرار داد؟ آیا داعش انتقام شکست خود در عراق را از حکومت عراق در افغانستان میگیرد؟ و با اینکه ارگ طرح جدید را برای برقراری امنیت کابل ایجاد کرده است، چگونه تروریستان بار دیگر توانستند که خود را به یک نقطه امن کابل برسانند؟ سلام، به برنامه خط کابل خوش آمدید. من رازقیار هستم و مهمانانم آقایان محمد عمر عیار، آگاه مسائل نظامی، و آقای بشیر بیژن، معاون نهاد خدمتگزاران کابل. مهمانان عزیز خیلی خوش آمدین. آقای بیژن، برای کدام هدف داعش سفارت عراق را در کابل مورد حمله قرار داد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض ادب و سلام برای شما جناب عیار و مردم نجیب افغانستان. در پیوند با حوادث، تعبیرها و اخبارهای گوناگون منتشر میشه که ما به او نمیپردازیم، چون در اینجا سرنوشت ما تیره و تاریک است. ما خوب است که مکس بکنیم بر عواملی که بسترسازی میکنه برای وقوع هم چو حوادث بسیار هولناک به واسطه گروه های دهشت افغان و تروریستی و مزدوری که برای اهداف بیگانه ها، برای اهداف شوم و پلید پاکستان یا برای اهداف خصمانی ایران و یا هر آدرس دیگه. حالا پاکستان یا ایران چرا میخواه که سفارت عراق در افغانستان را مورد حمله خود قرار بده؟ ظاهرا گفته میشه که این پاسخی بود برای تجلیل پیروزی عراق در سرکوب گروه داعش در کشور عراق که چند قبل در سفارت صورت گرفته بود. اما برای گروه های دهشت افغانی که در افغانستان مشغول فعالیت های تروریستی و تخریبی هستند، مهم هی است که نظم و آرامش را همیشه باید مختل بسازند، همیشه فضای یأس و وحشت و ترس را باید در روان مردم ایجاد بکنن و همیشه اثبات بکنن که گروه های دهشت افغان و تروریستی که برای اهداف شوم و پلید بیگانه های جا می رزمه، اینها قوی هستند، اینها قدرتمند هستند. ما بارها در این خصوص گفتیم که بس بر سر قدرتمند بودن نیروهای این گروه های مزدور و تروریستی نیست، بس بر سر برخوردهای بسیار مضحکی است که مسئولان حکومت در جغرافی مسئولیتشان انجام میده، بس بر سر ای است که سران حکومت افغانستان همکار برای اهداف شخصی، خانوادگی و منفعت‌جویی های سیاسی و اقتصادی انجام میدن. ما منهایی که میبینیم که پاکستان چی نیات پلید داره نسبت به این سرزمین، یا ایران یا عربستان سعودی یا آمریکا یا روسیه، مازل اصلی در این است که چی کسان باطلی بر سرنوشت ما حاکم شدن که کوچکترین ترحم در قبال مسئولیت‌هایشان برای مردم افغانستان ندارن، حتی کوچکترین صداقت را ما از اینا در حوزه مسئولیت‌هایشان ندیدیم. خب به عنوان مثال شما همین کاری را که اینا در اخیر کردن، یعنی من واقعا خجالت میکشم که چی کسی بر سرنوشت ما رئیس جمهور است، خجالت میکشم چی کسی بر سرنوشت ما رئیس اجرایی است، خجالت میکشم چی کسانی بر کابینه هستن بر سرنوشت ما مسلط است. ما واقعا به عنوان یک شهروند افغانستان بالاخره خجالت میکشم. هر اقدامی که اینا میکنن یعنی مضحک واقع میشه. شما اقدامات اخیر اینا را دیدین در روی جاده های کابل،
موانعی را که اینا ایجاد کردن. یعنی قبول بکنین آدمی که در دیوانخانه عقلی و عصبی بستری باشه و 20% نرمال نباشه، این نمیتونه یک کار را نمیکنه که اینا کردن. درست است که ما تیوری جنگ را نمیدانیم، تیوری امنیت را نمیدانیم، اما 40 سال ما بحران سپری کردیم، تجربه داریم. کار مضحک و کار مسخره را تا کار شایسته و کار صادقانه و کار تعهدمندانه تشخیص کرده میتونیم. تشکر. آقای عیار، حالا واقعا گروه های تروریستی برای کدام هدف مراکز نهادهای دیپلماتیک را در کابل مورد حمله قرار میتن؟ واقعا داعش حمله ای را که امروز بالای سفارت عراق در کابل انجام داد به خاطر گرفتن انتقامش، شکست را که حکومت عراق به داعش داده در اون کشور به خاطر گرفتن این انتقام بوده، هم حرف دیگه در پشت پرده است. بسم الله الرحمن الرحیم. به اجازه جناب بجنسی، جناب شما، همکارای تکنیکی شما، بیننده های تلویزیون، خدمت شما عرض شود که این عمل عملات تروریستی هست. با حفظ از اینکه موضوع انتقام گیری همیشه که مطرح شود، ولی در کل تروریست ها بر همیش چون این کاری را کردن، این بار اول نبوده. البته اینجا بحث سری عزیز که ما چی باید بکنیم، نیروهای امنیتی ما چی کنن و ناتو که اینجا حضور داره، امریکایی ها اینجا حضور دارن، اینا چه باید بکنن؟ اینا برای چی آمدن؟ اینا چه مسئولیت دارن در قبال مردم افغانستان؟ وقتی که آمدن اینجا مسئولیت دارن، تفاهم نامی امنیتی امضا کرده ناتو، اینا امریکایی ها، اینا در کل مسئولیت دارن. وقتی که در قبال مسئولیتشان، مسئولیتشان ایست که تامین امنیت مردم افغانستان هست، تامین امنیت به اصطلاح محلات دیپلماتیک است که اونجا دیپلمات ها زندگی میکنن یا سفارت خانه ها هستن، مسئولیت از اینا هست در کل. البته اگر امنیت فیزیکی را سربازهای قهرمان ما گرفتن، همیش میگیرن و اینا تامین امنیت کردن، یا اگر یک تروریست آمده، اینا با بسیار شجاعت و مردانگی سربازهای قهرمان ما دفاع کردن و رزمی دن تا که یک مرمی داشتن جنگیدن، اگر در پوسته بودن و اگر تا که زنده بودن هم دفاع کردن. ولی اینجا مسئولیت بالایی وجود داره که ناتو بسیار به اصطلاح تجهیزات یا وسایل تکنیکی پیشرفته دارن. اینا چرا نمیتونن جلوگیری کنن؟ اینا چطور نمیتونن کشف کنن وقتی که تروریست حرکت میکنه، وقتی که مواد با خود میره، انتقال میده، اینو چطور انتقال میده، از کدام مسیر اینو انتقال میده؟ و این وسایل کشفی که اینا در فضا دارن، وسایل کشفی که اینا در بعضی محلات دیگه نصب کردن، اینا خیر چی میکنن؟ اینجا سوال برای مردم پیدا میشه. اینها مشخص است آقای ایر، اینها مشوره میتن برای نیروهای امنیتی افغان. واقعا فکر میکنید که مقامات حکومتی افغانستان به این حد ضعیف عمل میکنه که حالا داعش میایه انتقام عراق را، از انتقام جنگ عراق را از اون کشور در کابل میگیره؟ نی تنها مسئله مشوره نیست، فعلا هم اینا فضا در اختیار اینا هست. مسائل کشفی و استخباراتی بسیار مسائل پیشرفته را اینا پیش میبرن. در ارگان‌های امنیتی ما هم اینا دست بالا دارن، در تقرر و تبادل هم اینا دست دارن. ببینین حالا ما و شما شاهد از این هستیم که هر ما به جوانای خود ما سخت احترام قائل هستیم. ما می‌خوایم که نظام همه جوانا کار کنن و جوانا استعداد و نیروی بیشتر دارن، ولی او جوانی که در این وطن بوده، اگر یک جوان ما ولو که در لندن هر کاری که کرده، تحصیل کرده یا نکرده، میای اونجا رئیس میشه، معین میشه، وزیر میشه، یک جوانی که در امریکا بوده و میای، ولی جوانایی که در این وطن با همه بدبختی‌ها، ناامنی‌هاش، با همه چالش‌هایی که اینجا بودن، برای اینا زمینه کار مساعد نمیشه. بنان یقینا اینجا ما می‌فهمیم که مداخله بیرونی هاست. بیرونی ها اشاره میکنن که همین افراد شما در این جهاب مقرر بکنین و این افراد هیچ خبری از این وطن ندارن، هیچ خبری از اراضی کشور ندارن و همین کار باعث شده که وضعیت با گذشت هر روز بدتر شد. یقیناً فقط مشکل اساسی در نصب کادرها، در تقرر و تبدل هست و در سپردن کار به اهل کار است که ما چالش امنیتی را. ما فقط یک چیز باید همیش ما شما با خدمت شما عرض کنم و فکر ما شما باشه که منصوبین قوای مسلح قهرمان با افتخار و با مردانگی و شجاعت رزمیدن، ولی ضعف در مدیریت است. ممنونتون آقای بیژن. حالا ارگ بالای یک طرح کار میکنه که شما شاهد هستین موانعی را در شهر کابل ایجاد کرده، این گونه کارها را میکنه. با این وجود چگونه تروریستان بار دیگر تانستن که خود را به یک نقطه امن شهر کابل برسانن؟ مشکل بر سر ابی است که اینا نه صداقت کافی دارن و نه سواد کافی دارن. کار مضحکی را که اینا میکنن
یعنی ما میگیم که بدا به حال او تروریستی که این عمل کرد اینا را میبینه، ظرفیت اینا را میبینه، با دول و سرنه نیاید در کابل جنایت عملی نکنه. بین که ما خو همیشه قربانی حقیقت شدیم، ما همیشه با تهدید و با توطئه و با خطر زندگی را سپری کردیم، حتی خانواده ما خود ما هیچ کس مسئول نبودیم. این واقعیت ها را بار بار بگویم اگه مردم خواب برده بیدار شوند. چرا امنیت نمیه در کابل؟ سالانه بالای 2 میلیارد دلار مواد مخدر در کابل فروخته میشه، یعنی پودر ایروین سالانه بالای 2 میلیارد دلار. سالانه یقین کامل داشته باشین که بیشتر از 2 میلیارد دلار از اخاذی هایی که از کراچیوان و از دستفروش شروع تا دکانداری و اینا، سالانه شاید به صدها میلیون دلار از طریق اختطاف و دزدی و رهزنی و سرقت ها و اینا. خب اگر اینجا برای امنیت کار شوه، اینمی منبع عایداتی خو خشکانیده میشه. خب بر امنیت که کار شد، امنیت یعنی اینها دخیل هستن مقامات حکومتی در این تجارت را که شما میگید؟ ولی پودر فروش در کابل کی امنیتش میگیره؟ من میگیرم، من خب امنیت خود گرفته نمیتونم. استاد دانشگاهی کار میکنه، او خو از ترس در سرک رفته نمیتونه. شما شاهد هستید معلم مکتب خیلی کار کرده نمیتونه. مقامات حکومتی بارها گفتن که دستگیر کردن افراد را که این کار بارها در شهر کابل میکنن. چرا کسی را که با 5 پوری یا با 100 گرام گیر میکنن بندی کردن؟ ای ازارها تونی که تولید میشه اینا چرا بندی نمیشه؟ اینا کدام آدرس ها هستن؟ ای بازی های را در کودکستان معنا داره. حالی دیگه مردم بیدار شدن. من فقط برای شما میگم که اراده برای تامین امنیت را من لاقل ندیدم. نهاد خدمتگزاران کابل به اینا یک طرح بسیار علمی، منطقی و عملی را داد. اینا کوچکترین اعتنا نکردن به او طرح ما. تشکر. ادامه بحث را پس از میان برنامه کوتاه دنبال کنید. با ادامه برنامه خوش آمدین. آقای ایر، حالا وزارت داخله از راه های استفاده میکنه به خاطر تامین امنیت شهر کابل که واقعا مفید نبوده. مثلا ایجاد موانع در شهر کابل، طرح جدید را که اینها روش کار میکنن، و هم برکناری تعداد از مقامات که در شهر کابل حضورشان گفته میشه که مفید بوده، اینها را وزارت داخله برکنار کردن، افراد را به جایشان آوردن که یا مسلکی نیستن و یا هم از ولایات آمدن که با وضعیت کابل آشنا نیستن. چرا از راه های استفاده نمی کنه که واقعا برای تامین امنیت کابل کمک بکنه؟ تشکر. دید شما دقیق است. واقعا ما پیشتر اشاره داشتیم که کار به اهلش سپرده نشده و متاسفانه که اکنون هم نمیشه. در واقعیتش اگر کار به اهلش سپرده شود، کسی که در مسئولیتی که توظیف میشه و در اونجا تجارب داشته باشد، تخصص در رشته داشته باشد، ما با همین مشکلات بر نمیخوریم. هم در ابعاد امنیتی، هم در ابعاد سیاسی، هم در اداری، هم در خدمات اجتماعی، در همه عرصه ها. متاسفانه که اکنون هم تغییری و تبدیلی که در نظر گرفته شده، اما 4 نفری که واسطه ندارن، اما 4 نفری که کسی را نمیشناسن، اما 4 نفری که واقعا دلسوز هستن برای وطن، او دور میشه و به یوزش که اما وکیل سیوا باید چطور خوش نگاه شون، برادر و بچی، کاکا و بچی، خاله از او را بیارن، یا دوستایی که وزیر هستن چطور اقارب از اونها بیان. شما ببینید در این اوزه ها مطالعه کنین که کی هستن، افراد کی هستن، اینا از وابستگان کی هستن، کدام تجارب و تخصص دارن، در کجا تحصیل کردن. نه تنها در ارگان های امنیتی، بلکه در سایر ارگان ها هم همین مشکلی هست. من یک جوان، ما از لندن آمدیم، 2 ماستری دارم. او برادر تو بگو که شهر کابل چند ناحیه داره؟ نمیفهمم. برادر درست است، تو در چه رشته ماستری داری؟ ببینن او در یک رشته ماستری داره و توظیف میشه در یک جای دیگه. چرا از لندن آمده؟ چرا از امریکا آمده؟ و همین کار باعث این شده که وضعیت امنیتی بدتر شود. بالکل. یعنی میان پس چرا توجه نمیکنه مقامات حکومتی به این مسئله؟ ببینن که ما اینجا چند مشکلی وجود داره. ببینن اگر مقامات دولتی توجه کنن، امی چالشی که در درون نظام هست،
امیر چرا رفع نمیکنن؟ امیر مشکلاتی که بین رئیس جمهور و معاونش هست، بین رئیس جمهور و معاون شورای اجرایی است، بین رئیس جمهور و والیش است، امیر چرا حل نمیشن؟ خود اینمی سوالات است. اگر امیر چالش ها، اینمی چالش ها کلش کمک میکنن برای بدامنی، اینمی چالش ها کلش کمک میکنن برای استفاده جوی ها، اینمی چالش ها کلش کمک میکنن برای ناامنی و رشوت و فساد و گپا، همه از اینا. ما تقاضای ما برای همیش امی بوده که مسئولین دولتی، رهبری حکومت وحدت ملی در قدم اول چالشایی که بین خودشان است ایره رفع کنن، در قدم دوم کار به اهلش بسپارن، نه افرادی که اقاربشان باشن، نه افرادی که بچه کاکا و بچه خاله و بچه امیش باشن، نه افرادی را. اینا شما قبول کنین که ما در امی اواخر میبینیم چهره هایی را که توظیف میشن به صفت بسیار در پست های بسیار بالا، ولی اهلیت و درایت ازیرا ندارن در اون منطقه شان، هیچ کسی اینا را حتی به منحیث یک شخص خوب نمیبینن. سپاسگزارم آقای بیژن. حالا کندکی که وظیفه محافظت دروازه های شهر کابل را دارد تا تروریستان و گروه های مخالف نتونن به شهر کابل وارد شوند، یک کندک است که تشکیلش از 300 نفر الی 400 نفر است. در کنار این تشکیل تمامی فرماندهی پلیس کابل 14000 نفر است که اکثریت اینها در شهر کابل حضور دارند. چرا یک قطعه خاص ایجاد نمیشه به خاطر محافظت از مرزهای کابل و دروازه های کابل؟ خب در یک مرحله به شما گفتیم که اراده صادقانه را ما در اینا ندیدیم برای آوردن امنیت در این کشور، چون بازار از یاد در همین وضعیت بسیار رنگ و رونق داره. ثانیاً قطعه 10000 نفری هم که جور شوه با کرکترهایی که بر سرنوشت ما مسلط هستن، شما امنیت در خواب هم دیده نمیتونین. اینجا وزیر داخله، وزیر دفاع، وزیر امنیت، اینا در رأس نهادها هستند، اما کاری را که مشاور شورای امنیت میکنه یا کرده نمیتونه. رابطه چه میکنن مشاور شورای امنیت؟ بالاتر از رئیس جمهور صلاحیت داره. از کجا کردن این صلاحیت را؟ چی میفهمیم از کجا کردن؟ او را از خود از متفکر صاحب بپرسین، او را از شریک دیگه قدرت که 50% که لنگ هم شده، 50% قدرت از او بپرسین. ما خب نمیدانیم یعنی مشاور شورای امنیت خلاف صلاحیت در آنچه که قانون برش داده عمل میکنه؟ افغانستان خب ببینین، ما که میبینیم، ما با هیچ کسی شخصی مشکل ندارم، اما وضعیت کشور ما که میبینم دلایلش تا حدی که درک کردیم. ما یک رئیس جمهور به گونه واقعی نداریم. آقای غنی رئیس جمهور است، دوم نفری که برابرش قدرت داره آقای اتمر است، سوم نفری که برابرش قدرت داره حتی بیشتر از او قدرت خود تعریف میکنه در محافل خصوصی و در هر کجا وزیر مالیه است. اینجا خب اینطور است که مسئولیت معیار نیست در نزد اینا، فقط عطش تحکیم قدرت، عطش توسعه قدرت پیش از یا مطرح است. اینا پهلوانی دارن، اینا فکر نمیکنن که ما در رأس کرسی هایی هستیم که این باید عامل مرهمگذاری بر زخم مردم باشه. کلگی از یا همین کسی چیزی را که میبینین، اینا اینطور تصور دارن که ما در میدان هر کاری پهلوانی هستیم، چطور عبدالله را بزنیم، چطور وزیر عبدالله را بزنیم، چطور وزیر غنی را بزنیم. اینی است بر روزگار ما، واقعیت های زندگی ما اینی است. رئیس جمهور مسئولین امنیتی را تعیین میکنه، کسی را تعیین نمیکنه که او به این وطن وفادار باشه، اینطور یک معیار پیشش باشه. او کسی را تعیین میکنه که خودش بر روی اعتبار داشته باشه، نه به ظرفیت از او، نه به شهرت از او، نه به تعهد از او. ولی خب کل چیز مثل آفتاب نمایان است. ما با پاکستان مشکل نداریم، ما با ایران مشکل نداریم، با هیچ کشور ما مشکل نداریم. مشکل ما در 50 سال پسین با سران بی صداقت این سرزمین بوده که ما امروز به این سی روزی رسیدیم و خواب و غفلت مردم این سرزمین. ما خب با مردم سالیان متمادی گفتیم اجازه بدین یا برای مردن در انتظار باشین، یکی پیدگه کشته شده میرین، یا بیدار شوین خودتان نجات بدین. تشکر آقای ایر. حالا استفاده از فناوری پیشرفته هم یکی از بحث‌های است که میتونه حکومت را کمک بکنه تا
در شهر کابل امنیت را تامین بکنه. فکر میکنید چرا مقامات حکومتی به جای اینکه پول مردم را در ساختن موانع در شهر کابل به مصرف برسانند نمیخواهند که همون فناوری را روی کار بیان؟ خیلی کوتاه بفرمایید. دید ما هم امی هست که بیشتر کمک میکنه در مسائل امنیتی، توجه به وسایل پیشرفته تکنیکی که امروز در دنیا موجود هست. ببینید به عوض امی دروازه هایی که اینا شاندن آینه بند کردن که موتر کلان نره، موتر خوردم اگر مواد منفجره داشته باشه، یک موتر کرولا را اگر شما استفاده کنین بسیار جای تخریب کرده میتونه. این اصلا فکر میکنم که نمیفهم بیشتر به جنس بشاره داشتن که کدام فکری را داشته، ولی در کل بیشتر باید سر تجهیزات تکنیکی کار شوه در امین مسیرهایی که به عوض امین آهنا وسایل نصب شوه که اگر مواد منفجره، اگر سلاح، اگر چیزای انتقال میشه او را متوجه شوه و او را کشف کنه. متاسفانه که به این توجه نشده. امیدوار هستیم که حکومت وحدت ملی با جامعه جهانی که تفاهم نامه های امنیتی داره با ناتو و امریکا اونا را مجبور بسازن که تجهیزات تکنیکی پیشرفته در اختیار ارگان های امنیتی و کشفی قرار بگیره که تا دشمن بتانه که دشمن نتانه و نیروهای امنیتی بتانن دشمن با وقت و زمانش کشف کنن و فعالیتش خونسا کنن. تشکر سپاسگزارم مهمانان عزیز. خیلی کوتاه بفرمایید، فرصت ما تمام. مردم باید در روند تامین امنیت سهیم ساخته شوند. جزء قطعی یعنی دلیل قطعی ناامنی، فقر و بیکاری است. کسانی باید در رأس سکتورهای اقتصادی قرار داشته باشد که صداقت و قدرت بر ارائه برنامه های اشتغالزا را دارند. فقر و بیکاری باید گلمش بساطش برداشته شود که اینمی بستر سازی میکنه. تشکر، سپاسگزارم مهمانان عزیز از حضورتان در برنامه کنونی خط کابل و تشکر از همراهی شما همچنان. تا بعد، خدا نگهدار.